خب سلام بچه‌ها، به یه ویدیو جدید سیمزلند خوش اومدید. ما توی این ویدیو بالاخره قرار آموزش نصب و همچنین دانلود سیمز 4 رو تمام پک‌هاش رو به شما آموزش بدیم. پس تا آخر این ویدیو همراه من باشید و کانال سیمزلند رو هم فالو داشته باشید و سابسکرایب کنید برای ویدیوهای بیشتر. خب برای نصب سیمز 4 شما کافیه بیاین به این آدرسی که حالا من توی لینکش توی دیسکریپشن هم میذارم، سایت download.ir قسمت The Sims 4 Deluxe Edition. من لینک این رو توی دیسکریپشن ویدیو میذارم تا شما بتونید مستقیما وارد این سایت بشید. وقتی که وارد شدید میبینید که اینجا در واقع دانلود بازی سیمز 4 رو نسخه P2Pش رو اینجا گذاشته. یه مقدار که بیاین پایین تر شما میتونید پک ها و بسته های الحاقی که اینجا DLC هایی که در واقع برای دانلود موجود هست رو ببینید و در واقع این نسخه سیمزی رو که دانلود میکنید تمام این DLC هایی رو که شما دارید اینجا میبینید رو پوشش میده. و یه مقدار که بیاین پایین تر میبینید که در واقع بروز رسانیش رو هم نوشته که توی تاریخ 24/8 تا الان نسخه P2Pش اضافه شده. و میان اینجا میرسید به این قسمت آخر که در واقع نسخه P2P رو با حجم 64 1 گیگ گذاشته که خب حجم خیلی بالاییه برای اینکه شما بخواید دانلود کنید. این یه نسخشه، شما میتونید این رو دانلود کنید. ورژن بازی رو هم براتون نوشته. ممکنه بر اساس زمانی که دارید شما این ویدیو رو میبینید این ورژن بازی و این نسخه های مقدار عوض شده باشه، چون که سایت مرتب این رو بروز میکنه. یه مقدار میان پایین تر نسخه فیتگرل رو داریم با حجم 42 گیگ و 9 دهم که من به شما پیشنهاد میدم این یکی نسخه رو دانلود کنید، چون که فیتگرل معمولا در واقع میاد حجم فایل یا بازی رو کمتر میکنه، چیزای اضافی یا زبونهای اضافی رو حذف میکنه، به خاطر همین حجم بازی کمتر میشه و شما میتونید راحت‌تر اون رو دانلودش کنید. پس من الان آموزشی که میخوام بدم آموزش در واقع این قسمت هست و با این نسخه فیتگرل میریم جلو. خب به فرض اینکه شما تمام این پارت ها رو دانلود کرده باشید یا حالا این یکی تمام این پارت ها رو دانلود کرده باشید، من البته روی فیتگرل توضیح میدم، باید یک همچین چیزی رو شما داشته باشین که در واقع اومده. حالا من اون موقع 13 تا پارت داشتم اون موقع که دانلودش کردم و اینجا در واقع شما وقتی همه رو داشته باشید کاری که باید انجام بدید این هست که نرم افزار وینرر رو نصب داشته باشید برای اینکه بتونید این فایل رو باز کنید. من الان نرم افزار وینرر روی سیستمم نصبه، بنابراین الان که بازش کنم ببینید اطلاعات در واقع این سایت رو نوشته حالا پسوردش چی هست و وبسایت و ایمیل و موارد این چنینیش رو نوشته. پس شما لازم هست که در واقع نرم افزار وینرر رو به صورت دیفالت روی سیستمتون نصب داشته باشید. معمولا اکثر کسایی که با کامپیوتر کار میکنن نرم افزار رو دارن، بنابراین نباید مشکل خاصی داشته باشید. ولی اگر که در واقع نتونستید این فایل رو باز کنید، این فایلی که پسوندش رر هست رو باز کنید، در واقع به این معنی است که شما باید اون وینرر رو نصب داشته باشید. کاری که باید انجام بدید اینه که همه این فایل ها رو بگیرید، کلیک سمت راست کنید. اگر وینرر نصب داشته باشید یک همچین موردی رو برای شما یک همچین موردایی رو میاره که شما میتونید یا بزنید extract here یا بزنید extract to the Sims Deluxe Edition فلان که بر اساس اسم این فایل میاد برای شما یک فولدری رو اینجا ایجاد میکنه. پس من الان کاری که انجام میدم این رو کلیک سمت راست میکنم و این مورد extract to the Sims 4 Deluxe Edition رو میزنم. اینجا از من یک پسوردی رو میخواد، من دکمه شو پسورد رو میزنم تا بتونم پسورد رو ببینم. پسوردی که شما لازم وارد کنید اینه که میان توی همین سایت download.ir ببینید نوشته رمز فایل فشرده، اینجا کپی رو میزنید یا این آدرس رو اینجوری میگیرید کپیش میکنید و میان اینجا و کلیک سمت راست میکنید پیست رو میزنید تا این پسورد اینجا قرار بگیره و اوکی رو که بزنید شروع کنه برای شما یک فولدری رو ساختن و یه مقدارم زمان میبره که این درصد پروسید در واقع به 100% برسه تا برای شما به صورت کامل اکسترکت بشه. من این رو کنسل میکنم. من قبلا این رو
در واقع اومدم و اکسترکتش کردم. خب کاری که انجام میدم وارد این فولدر میشم و اگر که اینجا در واقع به شما پیغامی داد تحت عنوان این که ویروس پیدا شده، این طبیعی است چون بازی کرکی هست، این پیغام رو ممکنه بده. روش در واقع کلیک میکنید و این قسمت در واقع که نوشته های، اینجا البته خب خودش پاکش کرد ولی اینجا باید بزنید allow on system تا در واقع اجازه بده که این فایل روی سیستم شما قرار بگیره. حالا الان این رو پاکش کرد ولی خب شما یا میتونید آنتی ویروستون رو خاموش کنید یا میتونید از اینجا بزنید allow on system تا بتونید کار خودتون رو انجام بدید. شما باید یک همچین چیزی رو داشته باشید. یک چندین فایل اینجا هست و یک فایل تحت عنوان setup.exe یا فایل setup. روی این فایل setup در واقع کاری که شما باید انجام بدید اینه که یه مقدار بزرگترش کنم فایل setup رو ببینید. این فایل setup کاری که باید شما انجام بدید روی اون دبل کلیک کنید و اگر که چیزی میاد اون رو یس بزنید و بعدش وارد مرحله نصب بازی میشیم که شما اینجا ازتون میخواد که زبان بازی رو انتخاب کنید یا زبان اون اینستالیشنش، مرحله نصبش رو انتخاب کنید که زبان انگلیسی و در واقع روسی رو داره. ما زبان انگلیسی رو انتخاب میکنیم و وارد محیط نرم افزار یا نصب بازی سیمز 4 میشیم. اینجا من حالا این صدا رو قطع میکنم. اینجا شما یک گزینه‌ای دارید میگه که اگر که کامپیوتر شما 8 گیگ رم یا پایین تر داشته باشه رو این گزینه رو براش فعال کنید. پس شما باید اول متوجه بشید که کامپیوترتون چند گیگ رم داره. اگر که شما ویندوز 10 به بالا باشید که الان من ویندوز 10 هستم، کافیه موسمو بیارم روی این قسمت نوار پایین، کلیک سمت راست کنم، تاسک منیجر رو بزنم، برم توی قسمت پرفورمنس و اینجا مموری رو انتخاب کنم. اینجا که مموری رو انتخاب کنید ببینید نوشته 19.9 یا اینجا 20 گیگ. پس مال من بالاتر از 8 گیگ هست. مال شما اگر 8 گیگ این عدد یا این عدد 8 گیگ به پایین باشه لازمه که این گزینه رو فعال کنید. اگر که 8 گیگ به بالاتر هست این گزینه رو لازم نیست فعالش کنید. و بعد نکست میزنم. اینجا ازتون یه سری اطلاعات بازی رو داره توضیح میده که توی چه ژانری هست، تاریخ ساختش کی بوده که مال سال 2014 هست این بازی و مال شرکت مکسس. حالا کاری به اینا نداریم. نکست رو میزنم. محل نصب بازی رو از شما میخواد. معمولا درایو C اینجا نوشته، شما C رو نمیخواد بنویسید. اینجا شما یک درایو دیگه ای رو بنویسید. مثلا من درایو D دارم. درایو D رو من بهش اختصاص میدم. حواستون باشه برای نصب این بازی شما نیاز به 65 گیگابایت فضای خالی دارید. پس حواستون باشه نزدیک 66 گیگابایت. پس درایوی رو که باید بهش معرفی کنید باید نزدیک به 66 گیگابایت یا 70 گیگ فضای خالی داشته باشه تا شما بتونید این بازی رو روی اون نصب کنید. و بعدش تیک این دوتا مورد رو فعال میکنید که الان خودش هم فعاله و بعد میزنید نکست. اینجا از شما میخواد که زبان بازیتون رو انتخاب کنید. مثلا میتونید بگید میخوام روسی باشه، اسپانیش باشه، آلمانی باشه. من زبان بازی روی انگلیسی نگه میدارم. متاسفانه زبان بازی فارسی رو اینجا پوشش نمیده و این قسمت بوناس ساوند ترک رو هم نگه میدارم، یعنی تیکش رو فعال میکنم و میام پایین تر. همه این موارد هم من تیکش رو فعال میکنم. باید برای شما تیک این فعال باشه، همه اینا رو فعال کنید. ولی چون من قبلا اینا رو دانلود و نصب کردم دیگه، من حالا چون یک بار من این رو دوباره قبلا نصب کردم الان دوباره میخوام نصبش کنم، پس من دیگه اینها رو فعال نمیکنم. ولی شما باید این گزینه تا این گزینه رو تیک همش رو فعال کنید. و در انتها اینجا شما میزنید روی اینستال که عملیات در واقع نصب بازی برای شما شروع میشه. حواستون باشه اون تیکایی رو که من گفتم اگر شما فعال کرده باشید باید دسترسی به اینترنت هم فعال باشه، چون یه سری چیزها رو لازم هست که در واقع این
اینستالیشن برای شما از اینترنت دانلود کنه. پس حواستون باشه به اینترنت متصل باشید برای این کار که یه سری اطلاعات رو و یه سری فایل های نصبی رو دانلود کنه. حجمی هم نداره، نزدیک شاید به 50-60 مگابایت هست. و دیگه وارد مرحله نصب بازی میشیم. یه مقدار زمان میبره ولی دیگه ما صبر میکنیم تا در واقع این درصد به 100% برسه و دوباره بعد از این که به 100% رسید برمیگردیم و ادامه روند رو با هم دیگه طی میکنیم و صحبت میکنیم راجبش. خب بعد از این که ما بازی رو نصب کردیم با این پیغام مواجه میشید. آخرش که تمام شد یه همچین چیزی رو صفحه رو برای شما میاره که میگه که حالا اون سایت فیتگرل رو باز کنه که ما نمیخوایم، اینم نمیخوایم، لانچ سیمز 4 هم نمیخوایم، اون قسمت رو هم شما نمیتونید تیکش رو بردارید ولی مهم نیست. فینیش رو که بزنید یک فولدر دیگه باز میشه که در واقع میخواد بررسی کنه که همه فایل ها به صورت صحیح روی کامپیوتر شما نصب شده یا نه. این اختیاریه، خیلی ممکنه زمان ببره تا بخواد همه رو چک کنه. اینجام داره الان میبینید داره یه سری چیزا رو چک میکنه، ممکنه یه مقدار زیاد زمان ببره. این اختیاریه، شما میتونید یا این رو بذارید باز باشه تا اینکه این 43000 تا حالا 4377 فایل رو چک کنه، یا اینکه مثل من این رو ببندینش که من این رو میبندمش. فولدر یا واقع فایل سیمز 4 رو برای شما نصب کرده. این شورتکاتش رو اینجا دارید میبینید. کافی یک بار روش کلیک کنید تا برای شما یک همچین پیغامی بالا بیاد که میگه که میخواین شما در واقع از سیمز آنلاین استفاده کنین یا آفلاین یا هر دو. من میزنم هر دو کرییت شورتکات رو میزنم که به این صورت برای من یه دونه فایلی رو ایجاد میکنه که همیشه آنلاینه، یه دونه فایلی رو ایجاد میکنه که همیشه آفلاینه و این رو میبندمش. و بعد شما دیگه میتونید روی این فایل آفلاین یا آنلاین کلیک کنید. برای اینکه آنلاین رو بخواید بازی کنید روش که کلیک کنید یک دستورالعملی رو اینطوری نوشته. من حقیقتش امتحان نکردم، شما میتونید خودتون این دستورالعمل رو بخونید و به نظرم ساده میاد. یعنی در واقع شما فقط یک اکانت EA اپ رو داشته باشید، یعنی اکانت مال سایت الکتریک آرتس. اگر اون رو داشته باشید به نظر میاد که بتونید اینجا آنلاین بهش وصل بشید. ولی خب من این کار رو نمی کنم، همون آفلاین رو always آفلاین رو روش یک بار دبل کلیک میکنم تا وارد بازی بشم و به این صورت نصب سیمز 4 که حالا میشه گفت که اکثر DLC ها رو هم پوشش میده به اتمام میرسه. یه مقدار حالا زمان میبره تا وارد بازی بشه چون بار اول هست، ولی بعدش به صورت کامل وارد بازی میشه و شما مشکلی نخواهید داشت. پس هر نظر و فیدبکی راجع به این در واقع نصب داشتید و میخواستید که حالا من ویدیو دیگه ای رو برای آموزش دیگه ای مربوط به سیمز در واقع تهیه کنم، توی قسمت کامنت ها برای من به اشتراک بذارید. یادتون نره لایک، سابسکرایب و همچنین کامنت یادتون نره. اگر که موفق شدید یا موفق نشدید برای من کامنت بذارید و حالا اون وضعیت خودتون رو توضیح بدید تا بدونم این آموزش برای شما مفید بوده یا نه. پس خیلی خوشحالم که تا انتهای این آموزش رو با من همراه بودید و روزتون بخیر باشه.